معمولا نویسنده فیلمنامه در زمان نگارش فیلمنامه تصور و ذهنیتی راجع به کاراکترهای اصلی که چه بازیگری باید اون نقش رو بازی کنه در ذهن دارن و اگر نویسنده فیلمنامه خود کارگردان باشه که حتما این تصور پررنگ تر هست، یعنی انتخابای اصلی تو ذهن جا میگیره و طبیعتاً جایگزین هایی هم در نظر گرفته میشه، چون به خصوص در فیلم های پر شخصیت امکان این که تمام گروه بازیگری رو بشه دقیقاً همون کسایی که از ابتدا در ذهن در موقع نوشتن فیلم نامه هست بشه گرد هم جمع آورد، شاید خیلی عملی نباشه. زمانی ممکنه که حضور یک بازیگر اینقدر مهم باشه که پروژه رو زمان تولید رو عقب انداخت و منطبق کرد با زمان آزاد اون بازیگر. اینکه اگر نقشی رو مشخصاً برای یک بازیگر در نظر بگیرم، حتما راجع به اون کاراکتر باش صحبت خواهم کرد، بهش اعلام خواهم کرد که یک همچین طرحی رو دارم، کلیات رو باش صحبت میکنم، ولی صحبت اصلی و قول و قرار کاری رو موکول میکنم به موقعی که تهیه کننده فیلم مشخص شده باشه و دیگه در واقع از جایی که وارد آداب حرفه‌ای زمانبندی که اون بازیگر باید خودشو در اختیار کار بذاره با اطمینان خاطر باید برم، یعنی باید مطمئن باشم فیلم ساخته میشه، مطمئن باشم بودجهش فراهم میشه و بعد دیگه اون موقع قرارای کاری گذاشته میشه. خب بازیگرای فرعی ترم که خیلی خیلی گاهی حضورشون ممکنه به لحاظ میزان بودن بر پرده کوتاه باشه، ولی واقعا یکی از اون مواردیه که میتونه به کلیت فیلم آسیب برسونه. انتخاب غلط، بازی نادرست. به همین دلیل میخوام بگم شخصیت‌های دوم و فرعی ترم اصلاً مورد کم اهمیتی نیست انتخابشون و بسیارم پر اهمیته. شخصاً از اینکه یک جمع عظیمی رو از تست بازیگری و انتخاب و رد کردن آدم‌ها خیلی راحت نیستم با این کار. اگر پیشنهاد بازیگر از طرف دستیارم یا مشاورم برای یه نقشا که نشناسم، خب طبیعتاً تست طبیعیه، ولی برای بازیگرایی که شناخته میشن حتی نقشای کوتاه انتخابشون سعی میکنم که قبل از اینکه دعوت کنم بیشتر دقت کنم که حداقل تعداد کسانی که تست میشن خیلی زیاد نباشه. جواب رد دادن و میدونم امر بدیهی و طبیعیه تو فیلم سازی، ولی سعی میکنم میزانشو کمتر کنم. به هر حال سینماست و باید بازیگر حرفه‌ای نقشا رو بازی کنه. گاهی به دلایل خاصی که میتونه دلایل خیلی متعددی داشته باشه از نابازیگر برای نقشای اصلی استفاده بشه. گاهی دیده نشدن و تازگی اون شخصیت و اصلاً رفتار و آداب یک نابازیگری که تعلیم ندیده، خود این نیاز اون فیلم نامه میشه. یه موردی که خیلی بهش علاقه‌مندم و تا جایی که میشه این کارو میکنم، رو نقشای خیلی کوتاه در موقعیت‌های خاص طبیعتاً از آدمای عادی استفاده میکنم برای هرچه باورپذیرتر کردن اون موقعیت و صحنه. شاید براتون جالب باشه یه مثالی که مثلا در فیلم قصه ها در اون صحنه اتوبوس کارگران که خب به لحاظ کارم خیلی کار سهل و ممتنعی بود، یعنی سکانس تک پلان بود، بدون کات بود، یک مجموعه از بازیگران حرفه‌ای، بازیگران تئاتر، بازیگران فرعی و نابازیگران صرف در کنار هم و با یک ریتم
در واقع طبیعی که باید دیالوگا هم بینشون رد و بدل میشد و در یه مینیبوسی که همه صندلیاش اشغال شده و فیلمبردار و دستیار و صدابردار و دستیار صدابردار و من و فیلمساز فیلم یعنی حبیب رضایی در کنار دوربین و این اکیپ باید در حالی که داره فیلم برداری میکنه در بین ردیف‌های صندلی‌ها بچرخه. یعنی یک مجموعه عجیبی بود ولی از اون کارهای چالشی خیلی جذاب بود که بالاخره هم در اومد. کمی آب به من بده تو بخورم. بیا بذار تو بخورم. ببخشید بفرما تو بخورم. آقا جان رسیدیم اونجا. امینوبوس که پیاده شدین آرام و بی سر صدا میری یه گوشه. اگر کسی چیزی پرسید هیچ کی هیچی جواب نمیده، فهمیدی؟ وای میسیم بزرگتر ما حرف بزنه. یعنی کی؟ یعنی توبا خانم. این علی آقا هم خوب حرف میزنه، روزنامه خانه. آقا تقی هم خوب گریه میکنه. جالته راست شده. یک شخصیت زن کارگری در اونجا هست، یه دیالوگ میگه فقط. جالبه شاید براتون بگم که چقدر من گشتم تا یک آدم واقعی پیدا کنم، یه زن واقعی کارگر پیدا کنم که این صداش وقتی این دیالوگو میگه راجبه گلایه میکنه از شرایط کارگری. خب دیالوگای دیگر بازیگرای تئاتر اینا میگفتن ولی این صدا رو میخواستم. کی میخواد عقبمونه؟ کی کجا؟ اینو ببین. 17 سال پشم خور خوردیم، آخرمون روزگارمون هم اینه. چیکار کنیم ما؟ توبا خانم تو حرف بزن. توبا خانم تو بهتر میگی. چی بگم بابا بنده این رنگامیزی استفاده از یک بیان یک آدم واقعی که با همون لهجه‌ای که داره خیلی خیلی به باورپذیری صحنه کمک میکرد و همین دلیل برای یه نقشای کوتاهی که بازیگری نخواد، حضوری بخواد، از آدمای واقعی استفاده میکنم و بیشتر از اکتشون صداشونه و نمیخوام که این صدا رو ضبط کنم بیام روی کس دیگه بذارم، از خودش استفاده میکنم. در واقع بازی نمیکنه، اون زندگی میکنه. خب هر فیلمسازی یک روشی داره. بعضی از فیلمسازا که خودم تجربه کار داشتم با فیلمساز بسیار خوبی که بازیگر براش اکسسوار بود. البته انقدر اون آدم به کارش مسلط بود که بازیایی که تو کاراش گرفته فوق‌العاده است، ولی بازیگر رو واقعا در حد اکسسواری که دستت یه ذره بالا بیاد، پلک دلان زده بشه، یعنی کنترل در ثانیه و در لحظه بدون اختیار عمل. خب این یه روشه و روش‌های مختلفی وجود داره. شاید بهترین اسمی که برای روشی که من کار میکنم باشه روش القایی بشه گفت. اینو از خودم روی این روش گذاشتم. حالا چرا القایی؟ به شدت معتقدم که موفقیت من در این خواهد بود و رسیدن من به نتیجه مطلوبم در صورتی خواهد بود که من هرچه بیشتر بتونم چرایی ساخته شدن فیلم، دغدغه‌ای که برای ساخته شدن فیلم دارم، بتونم به عوامل اصلی فیلم منتقل کنم. البته به میزان توانمندی بازیگر، به میزان هوش بازیگر، به میزان در اختیار قرار دادن خود بازیگر برای پروژه، این یک نسبت و یک تفاوت‌هایی داره. ولی در وهله اول سعی می‌کنم که همه اون مواردی که اسم بردم این به بازیگر منتقل بشه. چرا این فیلم ساخته میشه؟ چه اهمیتی داره؟ موقعیت این شخصیت چیه؟ اینا رو سعی میکنم منتقل کنم. بر اساس اون دلایلی که شخصیت شکل میگیره یک بیوگرافی کامل از هر شخصیت شما باید داشته باشین به عنوان نویسنده. و الا من میگم چطوری این شخصیت رو نوشتی؟ باید جواب داشته باشیم راجع به گذشته قبل از فیلمنامه‌ای که نه جای دیده میشه نه جای خونده میشه. ولی وقتی راجع به یه موجود زنده صحبت میکنیم، یه موجود زنده که الان من اگر این دوربین واسطه بین من و شما نبود در یک کلاس حضوری با هم روبرو میشدیم. درسته از یه جایی
شما میگین سلام، من میگم سلام و تا نیم ساعت ما در اون کلاس با همیم. اگه قرار شد راجع به اون شخصیت حرف بزنیم، درسته مبنای آشنایی ما با هم اون نیم ساعته، ولی شناختمون از همدیگه بر اساس یک گذشته و یک بیوگرافیه. حالا یه بخش این بیوگرافی شناخته شده است، یه بخشش اینه که شما یه دانشجوی جوون هستین. من اگه قرار بشه که شما رو همون نیم ساعتی که فقط دیدم بیام اون بخش شما رو تصویر کنم در یه فیلم، این ماکت مقواییه. من میگم شخصیت هایی که رو پرده ماکت های مقوایی، گوشت و پوست و خون ندارن، بود ندارن، پس ندارن، پیش ندارن. در نتیجه هیچ کس باشون نه همزاد پنداری میکنه نه باورشون میکنه. میخوام بگم اون چیزی که اهمیت داره این که شما این بیوگرافی رو باید منتقل کنید به عنوان فیلمساز به بازیگرتون، کمک میکنیم بهش. وقتی الان راجع به یک کارگر کارخونه کاراکترتون رو صحبت میکنید، وقتی بهش میگین که یادت میاد توی تظاهرات 2 سال پیش وقتی که رفتین مثلا تو خیابون فلان، اون موقعی که اومدن شما رو پراکنده کنن تو کمک کردی و یکی رو نجات دادی از همکارات. ببین این کار رو اصلا نمیدونه این کجا این فیلمنامه هم چیه، هیچ جای فیلمنامه نیست. شما دارید به شخصیت چیزی رو القا میکنین، باوری رو القا میکنین، این موقعیت خودش رو کم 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 پیدا میکنه. به تمرینات قبل از فیلم برداری به لحاظ مختلف بسیار اعتقاد دارم. هر چی که زمان قبل از فیلم برداری بذارین، زمان پرت در موقع فیلم برداری کمتر میشه. اصلا اعتقادی ندارم که بازیگر بیاد و جلوی دوربین قراره که بیاد میزانسن با نور خودش رو هماهنگ کنه با فیلم بردار، با صدا بردار، اینا طبیعیه. ولی اینکه من در مقابل دوربین با بازیگرها تمرین کنم، من این نمیفهمم. اینا کارهای قبله، اینا کارهایی که 2 ماه 3 ماه ممکنه بستگی به نوع کار داره. تمرین روحانی فیلمنامه رو با طبیعتاً بازیگرای اصلی رو در روی همدیگه و اعتقاد دارم که حتما یک دورخوانی باید تمام بازیگرایی که تو فیلم چه نقش فرعی چه نقش خیلی کوتاه و اصلی دارن یه دورخوانی کامل داشته باشن، یه ذهنیت مشترک از حاصل کاری که به دست میاد باید تو دورخوانی حاصل بشه. هرچه بیشتر انرژی بذاریم برای این بخش و حوصلتون سر نره، بخش حوصله سربریه، حرف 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 حرف، ولی اشکال نداره. اگه بازیگر قراره بره و در یه موقعیت‌های واقعی قرار بگیره، اصلا حس کنه اون فضا رو، فقط نه اینکه الگو برداره، حتما این کارو میکنم. اگر در پژوهش فیلمایی موارد مرتبط با شخصیت وجود داشته باشه، حتما اینو بازیگر رو میخوام که ببینه. اینا باید بازیگر به خصوص نقش‌های اصلی در واقع در اون گیر شما به این که میخواید این فیلمو بسازیم به نوعی باید درگیر بشه. این خیلی مهمه. نمیدونم برای خود من یک بازیگر خیلی تکنیکی که بیاد و درگیر موضوع نشه، شاید به دلیل ساختار فیلم اجتماعی، شاید اون تاکید بیش از حد من برای باورپذیری و واقع نمایی فیلمه، ولی واقعا یه بازیگر تکنیکی که فارغ از همه چیز میاد و در لحظه جلوی دوربین بازی ممکنه حاصل خوب باشه، ولی من حس خوبی ندارم بازیگر درگیر موقعیت و درگیر کار باشه. اون چه که شخصیت رو باورپذیر میکنه، همزاد پنداری و سمپاتی مخاطب رو به خودش جذب میکنه، این لایه‌های زنده بودنیه که شما یه فیلمساز بهش میدین. گیلانه یکی از کارهایی بود که خب این رسیدن به اون موقعیت به لحاظ لباس، به لحاظ گویش، خب زمان طولانی برد. مثلا گویش منطقه دیلمان
3 نوع لهجه مختلف که ریشه گرفته از زبانهای مختلفه. مردم دارن تهران فرار میکنن، ما تازه داریم میریم اونجا. تقصیر داداش توه. اگه جلوی اون وای میستد جرأت نمیکرد تو رو ببره به غربت. مگه زوری بردتن؟ نه، هی بشو بمو زیر گوشت رو خان توی بیزبونم راه افتادی رفتی دنبال اون. بیا بینم. یا نوع راه رفتنی که بتونه نشان از اون زندگی یک زن شمالی تو این موقعیت داشته باشه. بعد عناصری که باید کمک میکرد به بازیگر مثل لباس، گریم و موارد دیگه‌ای که بازیگر باش طرف هست. آخه چرا بد حال شدی؟ اونم امروز آخه چرا؟ برای رسیدن به نتیجه نهایی با بازیگر، یعنی رسیدن به اون آخرین تمرینی که دیگه شما اوکی میدین که همین قرار هست حالا 10 روز بعد، 1 ماه بعد اجرا بشه، بازیگر باید مجاب شده باشه. بازیگر اگر پیشنهادی در کار میاره به عنوان یکی از عناصر اصلی جانبخشی به فکر شما، نمیتونید پیشنهادشو بدون دلیل رد کنید. همونطور که نمیتونید پیشنهادشو به دلیل اینکه بازیگر داده برای راضی کردنش بپذیرین. ولی برای اینکه بازیگر بتونه نقشو آنچنان از آن خود کنه که اگر 10 روز بعدم دوباره به سراغش میرین، یعنی تمام اون نقش جان گرفته است براش، باورپذیر شده است. بازیگری که با در واقع سوالات، با ابهام مقابل دوربین بره، چه در بیان یه دیالوگ، چه در نمایش یه اکت، چه در واکنشی که در یک موقعیت در فیلم داره، این بلا تکلیفی، این عدم روشنی حتما لطمه میزنه به کارش. به نظر من باید با بازیگر همه چیز رو حل کرد. اگر ابهامی داره براش حل کنیم، وظیفه فیلمسازه. اگر پیشنهادی میده و رد میکنین، چراییش روشن بشه براش و برعکس. در نتیجه این نوع رابطه کمک میکنه که بازیگر قدماشو محکمتر و با اطمینان‌تر در ایفای اون نقش برداره.